امشب در 24 مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته برنامه هسته ایران با سرعت بسیار بسیار بالایی در حال پیشرفته. رافائل گروسی در کنفرانس خبری به مریم رحمتی خبرنگار ما گفته آژانس در جریان آماده سازی آبشار جدیدی از سانتریفیوژهای ایران قرار گرفته. آمریکایی‌ها تصور نکنن با این اقداماتشون میتوانند در میز مذاکره امتیاز بگیرند. تصمیم به راه اندازی صدها سانتریفیوژ جدید و پیشرفته در ایران در پاسخ به تحریم‌های آمریکا. تهران میگه از رفتار واشنگتن متعجبه. سفر کم سابقه یک مقام عالی رتبه آمریکایی به تایوان. پکن میگه با اقدامات نظامی هدفمند تلافی میکنه. و جزئیات تازه از عملیات کشتن ایمن الظواهری رهبر القاعده. استفاده از موشک‌های غیر انفجاری با هدف کمترین خطر تلفات غیر نظامی. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در نشست خبری در نیویورک برنامه هسته ایران رو جاه طلبانه خونده. رافائل گروسی گفته که فعالیت‌های هسته ایران بسیار بسیار سریع در حال پیشرفت. او گفته که آژانس امیدواره که ایران برای شفافیت در برنامه هسته‌ایش کاملا آماده باشه. اظهارات گروسی احتمالاً واکنشی به راه‌اندازی سانتریفیوژهای جدید ایران و گازدهی به اونهاست. ایران یک برنامه هسته‌ای بسیار جاه طلبانه داره که از نظر فنی بسیار پیچیده است. من این رو تایید می‌کنم. چیزی که منو نگران می‌کنه اینه که ما ظرفیت نظارت و بررسی تحرکات هسته‌ای ایران رو به دلیل برچیده شدن دوربین‌های آژانس از دست دادیم. برچیده شدن دوربین‌ها لایه پیچیده دیگری به مشکلات ما اضافه کرده. باید به این موضوع نیز بپردازیم. رافائل گروسی همچنین گفته که برنامه هسته ایران در سال 2015 با سال 2022 کاملا متفاوته. امین صوفی‌آمر کارشناس روابط بین‌المللی از بلومینگتون ایندیانا با ماست و همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد، جایی که همین ساعتی پیش آقای گروسی کنفرانس مطبوعاتی داشت. با مریم شروع می‌کنم. مریم، تقریباً یکی در میون سوال‌ها یه جوری مربوط به ایران می‌شد. بله، رافائل گروسی چند دقیقه پیش کنفرانس خبریش با خبرنگاران در سازمان ملل به پایان رسید و فرداد همونطوری که تو اشاره کردی بیشتر سوالات خبرنگاران در مورد برنامه هسته‌ای ایران بود و این کنفرانس خبری هم اطلاعات خیلی جدیدی در اختیار خبرنگاران و همچنان ایران اینترنشنال قرار داد در مورد سانتریفیوژهای جدیدی که سازمان انرژی اتمی ایران اعلام کرده که به سازمان انرژی بین‌المللی اتمی اطلاع داده. من از آقای گروسی سوال کردم و جوابی که آقای گروسی داد گفت که ما تا بخشی، یعنی تا حدی از این سانتریفیوژها و نصبشون آگاه هستیم و نصب کل این سانتریفیوژها رو تایید نکرد و این نشون میداد که سازمان انرژی اتمی بین‌المللی هم به اندازه کافی در این مورد اطلاعات نداره و هنوز در این مورد قرار تحقیقات انجام بده و بعد هم گفت که این رو به شورای حکام ارجاع خواهند داد. و یک بخش سوالهای دیگه هم من پرسیدم که اول بریم بخش اول جواب آقای گروسی به ایران اینترنشنال رو با هم ببینیم. نکته اول در مورد آماده سازی سانتریفیوژهای جدید و گازدهی به اونهاست. به ما اطلاع داده شده که سانتریفیوژهای جدید در حال آماده شدن برای بهره برداری هستند و بازرسان ما بسیج شدند تا در صورت وقوع این اتفاق اون رو پیگیری کنند. ما به زودی به دولت‌های خود درباره این تحرکات اطلاع خواهیم داد. در ماه ژوئن ایران تصمیم گرفت 27 دوربین و دستگاه نظارتی ما رو خاموش کنه. ما این دوربین‌ها رو از راه دور هدایت و کنترل می‌کردیم و اونها رو در مکان‌های مختلف نصب کرده بودیم. اما طی 2 ماه گذشته این دسترسی رو نداشتیم. مریم، اونطوری که من از حرفای آقای گروسی هم در پاسخ به تو و هم در پاسخ به خبرنگاران دیگه دریافتم، خیلی سعی کرد که وارد مباحث سیاسی نشه، بسیار فنی نگه داره گفتگوها رو.
دقیقاً خیلی کوشش کرد سوالا رو هوشمندانه و فنی جواب بده. در قسمت این که من ازش پرسیدم که آیا فکر میکنی که برنامه هسته‌ای ایران به نقطه گریز رسیده، یعنی که دیگه به سمت سلاح هسته‌ای نزدیک میشه و داره به اون سمت میره، تلاش کرد هر جوری میشه سوال رو یک جوری جواب بده که جواب مستقیما این نباشه و یه جورایی از حرفاش میشه فهمید که آره به نقطه گریز رسیده، ولی خب هنوز نمیخوان در این مورد نظر بدن. یک موضوع دیگه هم که اشاره کرد آقای گروسی که جالب بود این بود که میگفت سانتریفیوژ میخواین نصب کنین بکنید، میخواین پیشرفته ترش بکنین، میخواین فعالیت خودتون رو بیشتر بکنین، فقط چرا به ما اجازه نظارت نمیدین؟ بیاین به ما بگین هر گرام از این ذرات یورانیوم کجا هست، ما بدونیم این صلح آمیز هست. ما با این که شما با انرژی هسته‌ایتون چیکار میکنیم یا دولت ها میخوان چیکار بکنن، ما با اون کاری نداریم، ما فقط به ما اجازه دسترسی و نظارت بدین. و این چیزی هست که همواره آقای گروسی بهش اشاره کرده، امروز هم در کنفرانس خبری بهش اشاره کرد، در نخستین روز کنفرانس ارزیابی منع گسترش سلاح هسته‌ای در مجمع عمومی سازمان ملل هم بهش اشاره کرد، در کنفرانس های خبری و با دبیر کل سازمان ملل هم که نشستی داشته باهاش در این مورد گفتگو کرده. میگه که چه در ایران چه در اوکراین ما باید اجازه دسترسی و اجازه ورود به این نیروگاه‌های برنامه‌های هسته‌ای که دارن پیش میرن رو داشته باشیم تا بتونیم نظارت بکنیم. اینکه کشورها میخوان با برنامه هسته‌ایشون تا جایی که صلح آمیز باشه چیکار بکنن، ما مشکل نداریم، فقط به ما اجازه نظارت بدن که این رو دوباره امروز در جواب خبرنگاران و در جواب به ما هم آقای گروسی بهش اشاره کرد. و یک موضوع دیگه هم که بهش اشاره کرد در مورد این بود که توافق برجام چقدر اهمیت داره و گفت که اگر دوباره ما اجازه دسترسی پیدا بکنیم ما میتونیم بفهمیم که اگر جمهوری اسلامی در زمانی که دوربین‌های آژانس قطع شده بودن در 2 ماه گذشته، گفت 27 دوربین قطع شدن و من ازش پرسیدم که فکر می‌کنید تا از مدتی که دوربین ها قطع شدن آیا جمهوری اسلامی تونسته باشه انتقال بده یورانیوم خودش رو؟ گفت که ما باید دسترسی داشته باشیم، تحقیق بکنیم تا بدونیم که آیا اینها انتقال پیدا کردند یا نه. و دوباره اشاره کرد که ما باید اجازه نظارت داشته باشیم. آقای صوفی‌آمر، من کاملا متوجه هستم که مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی آقای گروسی در موقعیت سیاسی نیست، اصلا قرار هم نیستش که شخصیتی سیاسی باشه، سازمان او هم نقش سیاسی نداره، چیزی شبیه به یک رگولاتور است. شاید در همون حدم نه، واقعا کشورها با نظر خودشون وارد این سازمان میشن. اما حرفهای او به نظرتون یک مقدار، نمیخوام پیش داوری بکنم در موردش، ولی ساده لوحانه نیستش که همه چیز رو به موضوعات فنی تقلیل بده؟ درود بر شما. منم فکر می‌کنم ساده لوحانه است. ببینید از 1.5 سال دیگه که مذاکرات انجام شده، کشورهای غربی کاری نکردن جز بیانیه دادن، جز ابراز نگرانی و جمهوری اسلامی روز به روز برنامه هسته‌ای خودش رو گسترش پیدا کرده. اما اجازه بدید که من بگم که چرا واقعا ما به اینجا رسیدیم. به نظر من 4 تا اشتباه در استراتژی دولت بایدن بود در برخورد با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. یکی که اعلام زود هنگام شکست فشارهای حداکثری بود. با این کار آقای بایدن خواسته یا ناخواسته پیامی رو که به جمهوری اسلامی فرستاد این بود که آمریکا نمیخواد از ابزارهای اقتصادی خودش استفاده کنه برای فشار به جمهوری اسلامی. دوم، فقدان یک نوع چارچوب زمانی و خط قرمز مذاکرات بود. فرضاً نگفتن که ما مذاکرات رو تا 6 ماه ادامه میدیم، بعد از اون 1 هفته 2 هفته همه نمایندگان به پایتختاشون باز میگردن، تصمیم سیاسی رو بعد از 1 هفته 2 هفته میگیرن. اون موقع یا مذاکرات موفق شده یا شکست خورده. و همچنین آمریکا هیچ استراتژی خروجی از مذاکرات رو تعریف نکرد و نگفت که اگر که فرضاً مذاکرات به این نقطه معین با این تعریف مشخص برسه
مذاکرات شکست خورده اعلام خواهد شد. و همچنین فقدان یک خط قرمز اتمی بود. به جمهوری اسلامی فرضاً نگفتن که اگر که شما حق ندارین تا 60% رو غنی بکنین و اگر که به اون میزان برسه ما مذاکرات شکست خورده تلقی میکنیم و اونو پایان یافته میبینیم. همین باعث شد که جمهوری اسلامی احساس بکنه میتونه نسخه فشار حداکثری خودش رو اعمال بکنه بر آمریکا و غرب و از مذاکرات استفاده بکنه برای گسترش زیربنای هسته‌ای خودش. اما یک مسئله هست، یک تناقضی، یک پارادوکسی در برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی این هست که برای رسیدن به بازدارندگی هسته‌ای نیازمند ساخت بمب اتمی، اما همین که حرکت کنه به سمت ساخت بمب اتم این باعث میشه که تهدید حمله نظامی رو جلب بکنه و جذب بکنه و متوجه خودش بکنه. من فکر می‌کنم مقامات جمهوری اسلامی برای حل این پارادوکس به این نتیجه رسیدن که خودشون رو در درگاه آستانه هسته‌ای و یا آستانه هسته‌ای نگه دارن و شاید غرب رو بتونن راضی بکنن که به این وضعیت کنونی رضایت بده، به قولی به مرگ بکشن غرب رو که به تب راضی باشه. همین که بمب نساخته کافیه. شما دیدید که اظهارات مقامات جمهوری اسلامی هم مبنی بر همینه. ما میتونیم بمب بسازیم اما نمیخوایم بسازیم. آقای سوفیامر، بعضی اوقات احساس میکنم شاید غربی‌ها واقعا در مذاکرات این چنینی به خصوص آمریکایی‌ها خیلی تراکنشی، خیلی تجاری نگاه میکنن و گمان میکنن که خب با این فشارهای حداکثری، با این تحریم‌های کمرشکن هر کشوری معادلات تجاریش رو انجام میده، میگه که نمیصرفه میذاره کنار. ولی در مورد ایران به نظر نمیاد که اینطور بوده باشه تا اینجای کار. فکر میکنید همین چقدر معادلات غربی‌ها رو مختل کرده؟ همین که اینا این منطق اقتصادی هزینه و فایده رو در نظر میگیرن، همین که روانشناسی به اصطلاح مقامات جمهوری اسلامی به نظر من درست دریافت نکردن. اونها فکر میکنن که اولویت جمهوری اسلامی نوعی منافع اقتصادیه و اگر که منافع اقتصادی و چرب و شیرین رو برای مقامات جمهوری اسلامی تعریف بکنن اینها وسوسه میشن و از خیر برنامه هسته‌ای میزنن. اما جمهوری اسلامی به برنامه هسته‌ای خودش به مثابه یک اهرم امنیتی نگاه میکنه. ببینید جمهوری اسلامی نتونسته بر اساس تسلیحات متعارف امنیت رو برقرار کنه، امنیت ایران رو برقرار کنه به دلیل ساده که نتونسته نیروی دریایی ایران و نیروی هوایی ایران رو در 4 دهه اخیر بازسازی بکنه. برای پر کردن این خلأ امنیتی ناچار شده از شیوه‌های به اصطلاح یا استفاده از نیروهای نیابتی تروریستی و همچنین رفتن به سمت ساخت بمب اتم و صنایع موشکی باشه. یعنی این ریشه در ضعف زیرساخت‌های امنیتی جمهوری اسلامی داره. اما غرب به نظر میاد یا نمیخواد یا حاضر نیست این مسئله رو درک کنه که جمهوری اسلامی براش مسئله امنیتی که اولویت اول رو داره و امنیت رژیم پیوند خورده به این مسئله هسته‌ای و اگر که جمهوری اسلامی این اهرم هسته‌ای رو واگذار کنه این توافق موقتیه، بعد از 2 سال به احتمال زیاد با اومدن رئیس جمهور جمهوری خواه ملغا اعلام خواهد شد و آقای خامنه‌ای برای بار دوم در مسئله هسته‌ای اشتباه کرده و این دفعه بصیرت ایشون در میان مخالفان زیر سوال خواهد رفت. آقای سوفیامر، جای نری، در ادامه برنامه به شما برمیگردیم. از همکارم مریم رحمتی در مقر سازمان ملل متحد هم تشکر میکنم. جمهوری اسلامی در واکنش به تحریم‌های جدید آمریکا دستور راه‌اندازی صدها سانتریفیوژ جدید و پیشرفته و گازدهی به اونها رو صادر کرده. امیر عبداللهیان در واکنش به تحریم‌های تازه آمریکا گفته که واشنگتن نمیتونه با تحریم در میز مذاکره امتیاز بگیره. حسین امیر عبداللهیان تحریم‌های تازه آمریکا رو نمایشی و بی‌تأثیر خونده و گفته ایران از این اقدام آمریکا متعجب شده. باز شاهد جنون اعمال تحریم آمریکا که البته فقط نمایش هست و تأثیر ملموسی در روی زمین نداره هست. من مایلم اینجا تاکید کنم که ما در پاسخ به این اقدام آمریکا نسبت به گازدهی به صدها سانتریفیوژ نسل جدید از شب گذشته بر اساس تصمیمی که گرفته شد اقدام کردیم. آمریکایی‌ها تصور نکنن با این اقداماتشون میتوانند در میز مذاکره امتیاز بگیرن، زیاده‌خواهی‌ها رو آمریکا به کنار بگذاره. سازمان انرژی اتمی ایران تعداد سانتریفیوژهای در دست راه‌اندازی رو 1000 دستگاه IR6 اعلام کرده.
دوباره امین سوفیامر، کارشناس روابط بین‌المللی از ایندیانا با ماست. آقای سوفیامر، خیلی ها دارن فکر میکنن که بالاخره این هزینه و فایده که در موردش صحبت کردیم یک جایی باید یک فشاری به جمهوری اسلامی بیاره که شاید برنامه‌اش رو کنار بذاره، ولی وقتی با همین معادله سود و فایده برنامه هسته ایران رو نگاه میکنیم، آیا روی کاغذ هیچ تئوری غیر از این که در نهایت این برنامه قصد نظامی داره میشه متصور بود یا نه؟ بله، به نظر من الان هیچ جای شک و شبهه‌ای باقی نذاشته که هدف جمهوری اسلامی به نوعی ایجاد بازدارندگی هسته‌ایه، یا اینکه به سمت همون آستانه هسته‌ای شدن پیش بره و موقعیت آستانه خودش رو تثبیت بکنه. دوم اینکه تملک بمب هسته‌ای داشته باشه. به نظر من تملک بمب هسته‌ای همونطور خدمتتون عرض کردم نوعی تهدید امنیتی رو در پی خواهد داشت، نوعی نقض غرض خواهد بود و جمهوری اسلامی اینو به خوبی میدونه. اما آستانه هسته‌ای به نظر میاد که جمهوری اسلامی در فقدان توان بازدارندگی دولت بایدن گزینه‌ای در دسترس‌تر و کم تهدیدتری هست نسبت به تملک بمب هسته‌ای و شاید جمهوری اسلامی برداشتش اینه که دولت بایدن همینه که ببینه که جمهوری اسلامی بمب نساخته، حتی اگر که در آستانه هسته‌ای قرار گرفته، اینو نوعی گزینه البته نامطلوبی تلقی کنه، ولی اونو بدترین گزینه نبینه و به یک نوعی به این وضعیت استاتوسکو یا همین وضعیت کنونی رضایت بدن دو طرف بعد از کشمکش‌ها. اما گفته‌هایی هست که برای اینکه به توافق برسن آمریکا ناچار به اصطلاح اون توان بازدارندگی خودشو احیا بکنه و در صورت این جمهوری اسلامی به هیچ وجه حاضر نخواهد شد که این برنامه هسته‌ای رو کنار بذاره، به دلیل اینکه کنار گذاشتن این باعث میشه که به هر روی بعد از خرج میلیاردها دلار برای صرف این برنامه هسته‌ای و تن دادن به یک برنامه و یا به یک توافق کوتاه باعث میشه که اهرم هسته‌ای خودش از میان ببره و برای رسیدن به موقعیت کنونی جمهوری اسلامی 2 سال وقت لازم داره. بعد از اینکه حیثیتش از میان رفته، بعد از اینکه این اهرم هسته‌ای رو از دست داده و بعد از اینکه میلیاردها دلار خرج کرده. یعنی توافق به نظر میاد از نظر جمهوری اسلامی گزینه عقلانی نیست، به دلیل که گزینه پایداری نیست و توافق یک دولت مستعجل خواهد بود. ممنونم. امین سوفیامر، کارشناس روابط بین‌الملل از بلومینگتون ایندیانا با ما. ساعتی پیش هواپیمای حامل نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان آمریکا در فرودگاه شهر تایپه به زمین نشست. اگرچه اهالی تایپه برج‌های حوالی فرودگاه رو با پیام‌های خوشامدگویی تزیین کردند و پلوسی با استقبال جوزف وو وزیر خارجه تایوان مواجه شد، اما رسانه‌های چینی روی کرده به گفته اونها بسیار خطرناک آمریکا رو محکوم کردند. سفر خانم پلوسی 82 ساله در 25 سال گذشته نخستین سفر یک مقام عالی رتبه آمریکایی در این حد و اندازه به این کشوره. او به محض ورودش گفت سفرش نشانه حمایت بی‌قید و شرط و قطعی آمریکا از این جزیره است و با مقامات تایوان درباره ارتقاء منافع مشترک هر دو کشور گفتگو میکنه. این سفر بسیار جنجال برانگیز بوده. چین تایوان رو بخشی از خاک خودش میدونه و سفر مقامات رسمی سایر کشورها به تایوان رو تهدید تلقی میکنه. چین در مورد عواقب سفر خانم پلوسی بارها به آمریکا هشدار داده. بهتر بود طرف آمریکایی از تلاش برای بازی کردن با کارت تایوان دست میکشید و حرفاش رو با عملش یکی میکرد. آمریکا باید معاهدات و بیانیه‌های مشترکی که با چین بسته رو اجرا کنه، اما داره پافشاری میکنه و به همین خاطر مسئول همه عواقبش هم خودشه. حتی کار تهدیدات چین به جای رسید که جنگنده‌های چینی از تنگه تایوان عبور کردند و ارتش این کشور چندین ویدئوی اظهار قدرت در این مورد منتشر کرد. آرش علایی از استودیو دیگر ما و همینطور امید معماریان روزنامه‌نگار از دیترویت با ماست. آرش، بیشتر به ما بگو در مورد این سفر، واکنشات در مقایسه با سفرهای مقامات که شاید به اندازه خانم نانسی پلوسی عالی رتبه نبودن، خیلی به نظر بیشتر میاد از جانب چینی ها. خب سفر بسیار مهمتری هم هست. الان خانم نانسی پلوسی نسبت به
دولت ترامپ که فقط حاضر شده بود وزیر بهداشت خودش رو بفرسته به تایوان در یک سفری که اون هم تازه جنجالی شد در چین و با تهدید ارتش چین مواجه شد. همین الان که خانم پلوسی داره اونجا در تایپه در واقع الان دیگه خوابیده است و احتمالا خودش آماده میکنه برای روز آینده که روز بسیار پرکاری خواهد بود. چینی ها میگویند که ناوهای جنگی خودشون رو فرستادن که تایوان رو محاصره بکنه. حداقل 21 فروند جنگنده فوق پیشرفته Su-35 رو وارد حریم هوایی تایوان کردن. البته تا حالا هیچ مدرکی برای این ارائه نشده، یعنی فقط اینها چیزهایی بوده که وزارت دفاع چین ادعا کرده یا مطبوعات نزدیک به حزب کمونیست چین ادعا کردند که اتفاق میفته. هنوز مدرکی داله بر این که این هواپیما واقعا وارد حریم هوایی تایوان شده باشن یا چقدر وارد حریم هوایی تایوان شده باشن وجود نداره. اما تعجبی هم نداره، به خاطری که همین جوریش هم چینی ها میگویند که تایوان در واقع جزو خاک چین هست و این سفر هم بیشتر یک داستانی است که میتونه برای خانم پلوسی جنبه نمادین داشته باشه. بخشی از این مسئله درست بعد از کشته شدن یکی از معروف‌ترین تروریست‌های القاعده به دست دولت بایدن الان میتونه یک برگ دیگری باشه در اون چیزی که دموکرات‌ها دلشون میخواد در انتخابات میان دوره‌ای بذارن توی رزومه کاریشون و بگن که در این 2 ساله چه کارهایی انجام دادن. البته بحث تراشه‌های کامپیوتری و بحث اینکه چقدر آمریکایی‌ها دلشون میخواد از اینکه بخوان به چین محتاج باشن و متکی برای تراشه‌های کامپیوتری هم بحث بسیار مهمی است که خانم پلوسی هم در این سفر به نظر میاد یک بار بهش اشاره کرده. حداقل آقای معماریان، 25 سال پیش رئیس مجلس نمایندگان وقت آمریکا آقای نیوت گینگریچ هم به تایوان سفر کرده بود، ولی چین 25 سال پیش قابل مقایسه با چین امروز نیست. وقتی اوکراین رو میبینیم تازه این روسیه هست. واقعا اگر الان سرزمین اصلی چین بخواد بره تایوان رو بگیره چه اهرمی در دست آمریکا است؟ واقعا مسئله بسیار بغرنجی خواهد شد. همونطور که شما اشاره کردین وقتی که نیوت گینگریچ رفت به تایوان هم آمریکای دیگه‌ای بود، هم چین دیگه‌ای بودش. از اون زمان تغییرات بسیار زیادی اتفاق افتاده و الان آمریکا در موقعیتی هستش که به هر حال براش جنگیدن یا به هر حال مواجه شدن با 2 تا عرق‌قدرت هسته‌ای میتونه که بسیار مرگبار باشه. برای همین هست شما می‌بینید در خود آمریکا علیرغم اینکه 26 تا از نمایندگان سنای جمهوری‌خواه حمایت کردن از حضور خانم پلوسی در تایوان، می‌بینیم که بسیاری از کارشناسان و به هر حال تحلیلگران مخالف زمانی هستن که خانم پلوسی سفر کردن به تایوان و میگن که برای آمریکا در حالی که در جبهه روسیه در جبهه اوکراین داره تمام تلاشش رو میکنه که بتونه که در واقع متحدان خودش رو راضی بکنه که از اوکراین حمایت بکنن و در طی ماه‌های گذشته تلاش کرده که چین رو یک جوری به هر حال منصرف کنه از اینکه کمک‌های نظامی زیادی رو به در واقع روسیه بکنه و یک جوری خودش رو عقب نگه داره. در چنین شرایطی که به هر حال پیروزی در جنگ اوکراین برای آمریکا مسئله حیاتی هستش، رفتن به سمت تحریک کردن چین و اینکه بخوان که به هر حال یک جبهه جدیدی رو از تنش باز بکنن بسیار خطرناک هست. با توجه به اینکه در طی به هر حال هفته‌های گذشته ما شاهدیم بودیم از زمانی که خبر دست کرد بیرون، هم دولت آقای بایدن هم مقامات امنیت ملی هم مقامات نظامی آمریکا مخالف این سفر بودن و گفتن که چنین سفری از نظر زمانبندی و به هر حال موقعیتی درش هستن سفر خطرناکی است و سفری است میتونه تبعات زیادی داشته باشه. از این جهت به نظر من به هر حال جنبه‌های مختلفی داره. داخل چین هم خود شما میدونید که آقای رئیس جمهور چین در پاییز امسال قرار هست که در یک انتخاباتی حزب کمونیست چین شرکت بکنه و این خیلی مهم هست که شارع اصلیشون هست بازگشت تایوان به چین و این اتحاد با تایوان به هر حال یکی از نمادهای حزب کمونیست چین هستش و از این جهت از نظر داخلی هم این موضوع یک جوری وزنه بسیار سنگینی داره و به خاطر همین این سفر در واقع اگر می‌بینیم که مقدار واکنش مقامات چینی بسیار زیاد هست و تا مرزهای رسیدگی آقای علایی اشاره کردن بهش، دیگه دلیلش میتونه همین باشه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان و آرش علایی خبرنگار ما همینجا در واشنگتن. همین حین مصاحبه ما دیدم که جان کربی داره صحبت میکنه. میدونید آقای جان کربی الان مدتی هستش که هماهنگ کننده استراتژیک شورای امنیت ملی آمریکا هست و بیشتر وقتش رو در کاخ سفید سپری میکنه. اجازه بدید بریم و بخشی از صحبت‌های او رو بشنویم.
افغانستان نبود، اونجا یک کشور بود، کشوری که حاکمیت خودش رو داد و داشت در واقع از خودش دفاع میکرد. ما در واقع این تهدیدی که در موقع وجود داشت خیلی متفاوت بود با اون تهدیدی که در 2001 وجود داشت. میدونیم که هیچ کسی این پیش بینی رو نداشت که در واقع افغانستان به این صورت سقوط بکنه. هیچ کس این رو پیش بینی نمی‌کرد، اما ما در واقع موقعی که افغانستان ترک کردیم ما گفتیم که موقعی که ما میریم بیرون می‌خوایم در واقع حضور از بیرونی داشته باشیم، می‌خوایم که اجازه ندیم تبدیل بشه به جایی که تروریست‌ها بتونن برن اونجا و در واقع ازش استفاده بکنن به عنوان سرپناه. شما این توافقنامه‌ای که به وجود اومد، طالبان قول دادن که در واقع این کار رو نکنن. شما در مورد این میخواین چی کار بکنین؟ تصمیم‌های در این زمینه انجام شده و سیاست‌ها در این زمینه مشخصه. شما باید حتما یک تهدید مستقیم رو ایالات متحده حس کنین که در واقع وارد عمل بشیم و کاری بکنیم. ما در واقع اگر یه همچین چیزی بود ما روز شنبه حمله رو انجام نمیدادیم. این مسئله این نیست که در واقع ما یک جنگی رو ببریم اونجا. ما داریم نگاه میکنیم و داریم اونجا رو نگاه میکنیم و مواظب هستیم که چه اتفاقی برای اونجا میفته و به همین دلیل میدونیم که ما اون حمله رو انجام دادیم. این به این معنی نیست که در واقع تهدید القاعده تموم شده، مسلماً تموم نشده، ولی ما در واقع این رو از دور نگاه میکنیم و مواظب هستیم و اجازه نخواهیم داد که از اونجا یا از جای دیگه، از القاعده یا از گروه دیگه‌ای در واقع تهدیدی متوجه خاک امریکا بشه. جان الان که رئیس کنگره، رئیس مجلس نمایندگان در تایوان هست، میتونیم بفهمید که چطوری میخواین از این تهدید، این در واقع کمکی رو که دارین میگین که اونجا هست رو چطوری میخواین اعمال بکنین؟ میدونین که در واقع ایشون در تایپه هستن، رئیس مجلس نمایندگان. ما در ارتباط هستیم با همکارانمون در تایوان و ما با دولت اونجا و همچنین با کارمندان خانم پلوسی در ارتباط هستیم که ببینیم که این سفرشون چطوری پیش میره. من منظورم با پکن بود. ما در حال حاضر هیچ صحبت خاصی در این زمینه با پکن نداریم. ببینیم که در واقع ببینیم که این وضعیت به چه صورت پیش خواهد شده، ولی در حال حاضر در هیچ گونه مکالمه یا صحبتی در سر این مسئله خاص با پکن نداریم. رئیس جمهور بایدن در این زمینه، من هم دیروز گفتم، رئیس جمهور مثل یک سناتور پیشین این مسائل رو کاملا میفهمه و در واقع احترام میذاره به اعضای سنا و همچنین رئیس کنگره که بره اونجا، رئیس مجلس نمایندگان که بره اونجا. این تصمیم خانم رئیس مجلس بود و خودش اعمال کرد تصمیم رو. رئیس جمهور تصمیم گرفتن که 100,000 پناهنده را از اوکراین بپذیرند. در این زمینه شما میخواین به چه صورت اقدام بکنید و به آیا تأثیری خواهد داشت روی این مسئله؟ خب تصاویر زنده رو می‌بینید از کاخ سفید، جایی که جان کربی، هماهنگ کننده استراتژیک شورای امنیت ملی آمریکا، عنوان طولانی هم هست، الان مدتی است که در کاخ سفید در همکاری است با دولت آقای بایدن. به یاد دارید برای مدت‌ها او سخنگوی پنتاگون بود. هنوز به نظر میاد که اون سمت رو هم حفظ کرده ولی او رو کمتر در پنتاگون می‌بینیم. بر روی دیدید که آقای کربی بخش قابل توجهی از سوال‌ها که داره بهشون جواب میده مربوط هست به یک، سفر نانسی پلوسی رئیس مجلس نمایندگان آمریکا به تایوان و دو، طبیعتاً خبر فوری که دیشب هم در ایران اینترنشنال و افغانستان اینترنشنال مفصل پوشش دادیم مربوط به کشته شدن رهبر القاعده در کابل ایمن الظواهری. بعد از اینکه اعلام شد رهبر القاعده در افغانستان کشته شده، جان کربی سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید گفته که تاییدیه دی ان ای ایمن الظواهری رو فعلا ندارن ولی بر اساس منابع دیگه میتونن هویتش رو تایید کنن. ساعت 6:18 بامداد شنبه موشکی به یک خانه در کابل برخورد کرد و رهبر القاعده رو کشت. اونطور که منابع رسمی گفتن حمله نهایی با موشک هلفایر R9X انجام شده. این موشک‌ها که چند سالی آمریکا در عملیات‌های ویژه استفاده می‌کنه انفجاری نیستن. شیوه عملکرد موشک‌ها اینطوریه که در لحظه برخورد با هدف تیغه‌های شمشیر مانندش باز میشن و هدف رو از بین میبرن.
تصاویری که می‌بینید مربوط به اتومبیلیه که در سوریه با همین موشک هدف قرار گرفته. همونطور که در بالای سر این ماشین هم می‌بینید اتومبیل منفجر نشده اما از بالا کاملا منهدم شده. این موشک‌ها با هدف کاهش تلفات غیر نظامی‌ها ساخته شدن و برای استفاده در جاهایی مناسبن که تراکم جمعیت زیادی هست، مثل همون کابل پایتخت افغانستان. رویترز نوشته بایدن در هفته‌های اخیر و درباره شیوه انجام این عملیات جلسات زیادی با مشاورانش داشته و حتی با حقوقدانان مشورت شده تا تایید بشه که با توجه به اقدامات الظواهری و رهبریش در القاعده یک هدف قانونیه. در نهایت بایدن اجازه انجام یک حمله هوایی دقیق رو صادر کرده به شرطی که خطر تلفات احتمالی غیر نظامی به حداقل برسه. طبق گزارش‌هایی که منتشر شده الظواهری در بالکن خونه‌اش ایستاده بوده که هدف موشک غیر انفجاری آمریکایی‌ها قرار گرفت. اینجا در تصویر می‌بینید که فقط بالکن خونه‌ای که الظواهری در اون ساکن بوده تخریب شده. همکارم سمیرا قرار اینجا در استودیو به ما پیوسته. سوال بزرگی که از دیشب برای خیلی‌ها مطرح هست اینه که با توجه به عدم حضور نیروهای آمریکایی روی زمین یا نیروهای رسمی آمریکایی روی زمین، چقدر جمع‌آوری اطلاعات برای هدفی این چنین دقیق مهم بوده برای آمریکایی‌ها؟ دقیقاً نکته همینه که نیروهای آمریکایی حضور گسترده‌ای از زمانی که آمریکا 1 سال پیش خارج شد از افغانستان نداشتند و اون زمان آقای بایدن گفته بود که ما می‌خوایم فعالیت‌های خودمون رو ببریم بالاتر از افق، یعنی فراتر از افق رصد بکنیم افغانستان رو. و رسانه‌ها امروز نوشتن که این پهپاد هم فراتر از افق روی بالکن خانه الظواهری فرود آمد. ببین اطلاعاتی منتشر شده، خبرگزاری رویترز و آسوشییتد پرس صحبت کردن با مقام‌های آگاه اطلاعاتی، مقام‌های از CIA و مجموعه ای از اطلاعات رو ما الان در اختیار داریم از اینکه چگونه این عملیات چیده شد، چطور برنامه‌ریزی شد تا منتهی شد به شنبه شب به وقت واشنگتن ساعت 10:46 که میشه یک شنبه صبح در تهران و کابل که 6:18 صبح آقای ظواهری رو کشتند. اون چیزی که مقام‌های CIA میگن این هستش که زمانی که آمریکا تصمیم گرفت از افغانستان خارج بشه، نیروهای اطلاعاتی آمریکا در افغانستان شروع کردن به گشتن نشانه‌هایی از گروه القاعده که ببینن در کجاهای افغانستان فعالیت‌های بیشتری می‌کنن. در واقع با یک عملیات دیگری، از یک دست استراتژی دیگری، اینکه بدون نیروی در زمین، بدون نیروی میدانی بتونن اطلاعات جمع کنن. در حین این جمع‌آوری اطلاعات متوجه میشن که در کابل، در منطقه‌ای که شبیه منطقه سبز بغداد هست، پر از سفارتخانه هست، دیپلمات‌ها اونجا رفت آمد دارند، زن الظواهری، دختر الظواهری و فرزندان زن الظواهری در یک خانه ساکن هستند. شروع میکنن این خانه رو تحت نظر میگیرند. گروه‌های کارشناس مستقل، کسایی که کانترکتری هستن، غیر دولتی وارد میشن، شروع میکنن مطالعه میکنن زندگی اینا رو. ساعت چند از خواب پا میشن، تمام جزئیات زندگی اینها رو مطالعه میکنند، برای ماه‌ها اینها رو بررسی میکنن، این خونه رو به شکل کامل معماریش رو در میارند. از ماه آوریل این افراد، حالا چه کانترکتری چه نیروهای فدرال، میان کاخ سفید رو در جریان قرار میدن. پس زمانی که بایدن میفهمه ماه آوریل هست، بعد صحبت‌ها شروع میشه با حضور جک سالیوان که چه بکنن. این که فقط آقای الظواهری در این عملیات از بین بره یکی از خواسته های درجه 1 بایدن بوده. بایدن میخواسته که هیچ جور کشته غیر نظامی دیگه این عملیات به بار نیاره. اگر یادت باشه هم خروج آمریکا از افغانستان بسیار مناقشه برانگیز بود و یک روز قبل از خروج رسمی هم آمریکا یک عملیاتی انجام داد که اشتباه بود. 10 نفر درش کشته شدن. دقیقاً 7 تا بچه جان خودشون از دست دادن. اگر که این عملیات کشته غیر نظامی داشت یا اگر به یه شکل دیگری انجام میشد، برای بایدن بسیار بد تمام میشد. پس این رو بایدن در نظر داشت. روز 25 ژوئیه هفته گذشته شنبه، زمانی که کووید هم داشت اگه یاد باشه، در کاخ سفید بریف شد، براش توضیحات رو دادن. او هم گفت اگر که کشته غیر نظامی نباشه در واقع فرمان رو صادر کرد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در استودیو. با مرگ الظواهری القاعده ضربه بزرگی خورده، اما احتمالاً این گروه به زودی رهبر دیگری رو اعلام خواهد کرد. بهنام بن طالبلو از اعضای بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها مدعی شده که نفر دوم القاعده احتمالاً الان در ایران و ممکنه رهبر بعدی القاعده همون باشه. مارک کیمیت، دستیار سابق وزیر خارجه آمریکا، از واشنگتن با ماست. آقای کیمیت، مطمئنم به یاد دارید 11 سال پیش وقتی
اسامه بن لادن کشته شده بود، این شهر همین واشنگتن دی سی قوقایی بود و مردم جشن می‌گرفتن. امروز به نظر حتی خیلی‌ها نام الظواهری رو هم نمی‌شناسن. آیا این به این معناست که دوران القاعده تمام شده و آمریکایی‌ها دیگه اون خاطره تلخ 11 سپتامبر رو از یادهاشون بردن؟ من فکر میکنم که این واقعیت که از ظواهری خیلی شناخته شده نیست به خاطر این که در واقع استایل خودش اینطوری بود، میخواست که در واقع مثل اسامه بن لادن نباشه که خیلی دیده بشه و به همین دلیل مثل یک شخصیت آیکونیک برای اونها عمل نکرده و در چند سال گذشته هم همچنین موفقیت‌های زیادی نداشته. بیشتر به عنوان یک رهبری بوده که در واقع به لحاظ تاکتیکی کمک کرده در منطقه در داخل عراق و خیلی در واقع موفقیتی نداشته. من فکر نمی کنم این به خاطر این باشه که امریکایی‌های سپتامبر 11 رو فراموش کرده باشن. آقای کیمیت، خیلی ساده آدم فراموش میکنه، ولی همین چند سال پیش بود که گروه دولت اسلامی جولان میداد در نقاط مختلف دنیا، به خصوص خاورمیانه. گروه القاعده حملات زیادی به کشورهای غربی در اروپا چندین بار حملات مختلف کرد. الان کمتر و کمتر از این حملات میشنویم. فکر میکنید آن چیزی که در دوران آقای بوش پسر به جنگ علیه تروریسم معروف شد موفق شده؟ خب من فکر میکنم که اداره بوش، دولت بوش، سیاستش در مورد مسئله داعش به عنوان مثال در داخل عراق نبود. این در واقع شکست داعش تحت حکومت اوباما بود، تحت دولت اوباما بود. داعش در بعدها خیلی خشونتبارتر از القاعده شد. خشونتی که اونا به خرج دادن خیلی بیشتر بود. به همین دلیل اون در واقع وضعیتی رو که در داخل عراق به وجود آوردند باعث شدن که اونا تبدیل بشن به یکی از عناصر خیلی مهم در منطقه و همچنین در افغانستان و خشونتبارتر از اون چیزی شدن که در واقع در عراق به عنوان مثال القاعده وجود داشت یا در جای دیگه‌ای. به همین دلیل من فکر نمی‌کنم که سیاست‌های بوش مستقیما تأثیری داشته باشه روی این مسئله، اما سیاست‌هایی که ادامه پیدا کردن در دولت بوش، این سیاست‌ها پیریزی شدن و بعد در دولت اوباما ادامه پیدا شدن تا در واقع نهایتاً به اینجا رسید که این رهبر رو در بالکن خودش کشتن. ممنونم از شما. مارک کیمیت، دستیار سابق وزیر خارجه آمریکا از همینجا واشنگتن دی سی با ما. با آغاز ماه اوت در آمریکا، رقابت‌های درون حزبی برای انتخابات میان دوره آمریکا به اوج میرسه. امروز 5 ایالت آریزونا، میشیگان، میزوری، کانزاس و واشنگتن شاهد انتخاباتی برای تصدی پست‌های مختلفن. چند کاندیدا از بین نامزدهای طرفدار ترامپ نتیجه انتخابات سال 2020 رو قبول ندارن و در بعضی از ایالت‌ها آقای ترامپ به دنبال به زیر کشیدن مقاماتی از حزب جمهوری‌خواهایی که به استیضاح او رأی دادن. آرش غفوری، تحلیلگر سیاسی، مطابق بیشتر سه‌شنبه‌های این چند ماه اخیر اینجا در استودیو با ماست. چطور داره میگذره در این 5 ایالت؟ مهمترینش آریزونا به خاطر اینکه 2 تا انتخابات داریم. مال اصلیایی که میخوام بگم، یکی تو انتخابات فرمانداری تو این ایالت و یکی تو انتخابات سنا. تو انتخابات فرمانداری خانم کری لیک، کاندیدای مورد حمایت آقای ترامپ، قرار میگیره با خانم رابسون، کرین تیلر رابسون، که جریان اصلی حزب، یعنی مایک پنس، داگ دوسی فرماندار فعلی، چه بدونم کریس کریستی، اینا همه پشت خانم رابسونن و تو نظرسنجی هم پایین‌تره. احتمالی که خانم لیک، کاندیدای مورد حمایت آقای ترامپ، نتایج انتخابات قبول نداره، 2020 رو قبول نداره، ایشون ببره خیلی زیاده. خب این یک چیز خیلی بده واسه حزب جمهوری خواه، یعنی یک واقعی ناگوار واسه حزب جمهوری خواه. از اون طرف هم آقای پنس هم از خانم رابسون حمایت کرده، یعنی همشون پشت سر یک کاندیدای قرار گرفتن که رقیب کاندیدای آقای ترامپ. در این حال اینا توی آقای مارک کلی که سناتور فعلی ایالت هست رقابت خواهد کرد با یک کاندیدای احتمالاً آقای بلیک مسترز، کاندیدایی که ایشون هم بازم مورد حمایت آقای ترامپ در میان جمهوری خواه اگه برنده بشه. به تئوری هایی مثلا یه تئوری دارن، ریپلیسمنت تئوری جایگزینی، که میگن دموکرات‌ها میخوان سفیدا رو کم کنن،
حالا رنگین پوستا یا افراد لاتین تبار اضافه کنن که تو انتخابات بهشون رای بدن. به تئوری اینشنی اعتقاد داره، مخالف انتخابات 2020 هم هست، میگفت تقلب شده و بعد از بین میرفت نتایجش. ایشون هم بازم رقابت میکنه. اما خب آریزونا ایالتی که میدونیم مثلا تا 2018 دو تا سناتور جمهوری‌خواه داشت. جان مککین بود، جک فلیک بود و از فکر کنم آخرین باری که به دموکرات‌ها رای داده بود غیر از مورد بایدن سال 96 یا 92 بود که به کلینتون رای میده. این ایالت الان دو تا سناتور دموکرات داره و دوباره تو انتخابات بعدی هم یکی از 6 تا انتخابات اصلی حزب در سنا توی این ایالت برگزار میشه. ولی محافظه‌کاریشون هم بیشتر محافظه‌کاری غربی تا جنوبی، یعنی مثل نوادا، حالا نمیگم کالیفرنیا، ولی به اندازه ایالت‌های جنوبی اونقدر محافظه‌کار نیستن. از سناتوراش ببین دیگه، جک فلیک سناتوری که میانه رو بود در میان حزب جمهوری‌خواه، کپ 2018 میره کنار، یا خود آقای مککین سناتوری بود که بازم میانه رو بود در میان حزب جمهوری‌خواه. اما به هر حال شما تو این ایالت که قرمز حساب میشه هنوز دو تا سناتور دموکرات داشته باشی، این شانس کاندیدای تندرویی به این معنی به قول معروف برای حزب جمهوری‌خواه شانسشون در انتخابات نهایی از دست میاره پایین. یعنی سنای آمریکا انتخابات، یعنی شانس دموکرات، مثل همین داستانی که 2 هفته پیش تو مریلند داشتیم دیگه. دقیقاً داگ دوسی هم مثالی از لری هوگن مریلنده. یعنی هر دوتا سناتور فرماندارانی بودن که خب میتونستن برنده بشن، اما چون دوره دومشون تمام شده بود نمیتونستن کاندیدا بشن، از کاندیدایی حمایت کردن. مریلند باخت، آقای کاکس از طرف آقای حمایت ترامپ معرفی شد برنده شد. اینجا هم احتمالاً همین اتفاق میفته. ما در این حال تو میشیگان انتخابات داریم که 2 نفر از میشیگان و میزوری، 2 تا از اعضای حزب جوخه، یعنی گروه جوخه حزب دموکرات، چپ روترین دموکرات‌ها اونجا هستند و رقابتی که خواهند داشت، لابی‌های طرفدار اسرائیل میخوان اینا رو از صندلیشون رو بردارن، احتمالاً موفق نمیشن، خانم طلیب و خانم کوری بوش. 3 تا کاندیدای چیزام داریم، 3 تا کاندیدای جمهوری‌خواهی داریم که به استیزای آقای ترامپ رای داده بودن. 2 تا تو واشنگتن، یکی دوباره تو همین ایالت میشیگان. اینا هم باید ببینیم نتایج انتخاباتشون چی میشه. ممنونم از سارش غفوری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما. نزدیکای آخر برنامه است. ممنون که در این 24 همراه ما بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از سانتا مونیکا در کالیفرنیا به پایان می‌بریم.